درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش با یکی دیگه از سری ویدیوهای ترید توسط روانشناسی کندل ها در بروکر پاکت آپشن همراهتون هستم. میخوایم طبق روال چند تا ترید انجام بدیم، یک سری نکات و الگوها رو در کنار هم مرور کنیم. پس تا انتهای ویدیو من رو همراهی کنید. خب میدونید دلیل اینکه ویدیوی ترید با روانشناسی گذاشتم اینه که بیشترین درخواست از سمت عزیزان ترید با روانشناسی کندل هاست. اما یکی دیگه از دلایل این بود که یکی از عزیزان کامنت داده بود که چرا یک مدته که ویدیوهای ترید با روانشناسی کندل ها رو فقط در اولیمپ ترید رکورد میکنید؟ آیا در پاکت آپشن نمیشه با روانشناسی ترید کرد؟ ببینید بچه‌ها، اگر دقت کرده باشید من ویدیوهای مختلف استراتژی ترید با روانشناسی یا آموزشی رو در بروکرهای مختلف رکورد میکنم و اصلا ربطی به این نداره که شما در کدوم پلتفرم فعالیت میکنید از نظر نکات، قوانین و الگوها. اما ممکنه در یک سری ابزار یا درگاه‌های پرداخت با هم تفاوت داشته باشند، یا به عنوان مثال چیزی که همیشه گفتم پاکت آپشن سختگیری بیشتری روی قوانین داره. اگر قوانین رو رعایت بکنید البته به مشکلی نمیخورید، ولی به هر حال به خاطر همین تصمیم گرفتم امروز در بروکر پاکت آپشن ترید انجام بدم. خب اما لازمه بگم که جمعه شب هست، ساعت از 12 شب گذشته دیگه، تایمی که میشد. میدونم الان همتون میدونید این قطع شدن برق و اینا خیلی مشکلات درست کرده و ساعتش هم منظم نیست متاسفانه. اما الان چارت یورو به TRY یعنی ترکیش لیر به نظر از بقیه چارتا بهتر می اومد. روندش نزولیه، یک ماینر ترند اصطلاحاً ریترسمنت ترند بهش میگن، یعنی روند اصلاحی. بعضی بچه‌ها میگن که آقا اصطلاحاتی که میگی فارسی بگو. البته اینها رو در خیلی ویدیوها توضیح دادم ولی باز میگم. ریترسمنت ترند یک روند اصلاحی داریم، یک ماینر ترندی یک روند ماینری، روند کوچیکی که در خلاف جهت روند اصلیمون تشکیل شده. مومنتومه. حالا باید ببینیم البته این کندل قرمز میشه یا سبز باقی میمونه. به نظرم بتونم با خریدارها همراه بشم. دلایل ورود به تریدم هم خب مشخصه. در ادامه روند مومنتوم کندل سبز رنگی که از محدوده و زونی که اینجا وجود داره عبور کرده، یک های بالاتر برای من ساخته، کراس کرده این رو و به همین خاطر وارد ترید شدم. سمت چپم هم نگاه میکنم، به نظرم از سایه کندل سبز رنگمون عبور کرده. البته سایه‌اش عبور نکرده اما بدنش نه بدنه نه سایه‌اش کدوم عبور نکردن. حالا انتظار دارم برای اینکه در ادامه مومنتوم وارد ترید شدم کندل سبز رنگ باقی بمونه، اشکال نداره. خب ما به هر حال در خلاف جهت روند نزولی ترید کردیم، باید این ترند لاینمون رو هم میکشیدیم. یه مقدارم دیگه مغزمون خسته است، دیر وقته. بله باید این ترند لاین رو زودتر رسم میکردیم. حالا حدودی کشیدم. من وارد 2 تا ترید لوور شدم. نگاه کنید ترند لاین رو از اینجا میکشم که بشه تقریباً ببینید چه الگویی برای ما اینجا اتفاق افتاده. اینو میگیرم 1 2 3. ببینید با قوانین الگوی ترند لاین تقریبا هماهنگه. البته برخورد اولمون اینجاست ولی ما میگیم برخورد اول، دوم، سوم و کندل قرمز، کندل سبز رنگ ما رو انگولف کرده. چی نگران کننده است اینه که میبینید کندل کجا بسته شده. از نظر بدنه انگولف کرده ولی نتونسته یک لوی جدید نسبت به کندل سبز رنگ بسازه. همینش هم اینجا هی داره مقاومت ایجاد میکنه برای عبور و ادامه حرکت.
بسیار خوب. به نظرم بتونیم یک چقدر انتری پوینت هم بد شد. من اصلا ندیدم کجا ترید کردم. من حواسم رفت به این بالا. بذاریم بره بالا. من یه پوزیشنم بالاتر گرفتم. خب چرا ترید لوور گرفتم؟ حالا انتری پوینت اولم که خوب نبود، ولی اگر نگاه کنید ما روندمون نزولیه. من از اینجا میکشمش، کاملا مشخصه. لووهای پایینتر رو برای من ساخته. طبق رفتار گذشتش نسبت به این ترند لاین میتونید ببینید که یک مومنتوم هر بار که بهش رسیده از ترند لاین شروع شده. اما جذاب تر از اون بحث تشکیل، شما به من بگید الگوی TRC. بچه ها من تایمم ثابته یا آن درسته؟ یه لحظه من اینو یک دیدم، فکر کردم دارم رو تایم ثابت ترید میکنم. خب الگوی TRC رو که میشناسید، یکی از جذابترین الگوهای معرفی شده در روزاندیش. این حالا به زودی یک آپدیت و در واقع یک سری فکت راجع به این الگو در قسمت بعدی روانشناسی کندل ها خواهم گذاشت. ریورس و اینم که دیگه C می نویسم، کانفرمیشن میشه الگوی TRC ما. در روانشناسی کندل ها متد 2022، یعنی 5 سال پیش بود فکر کنم. البته 22 23 24 25 4 سال پیش بود. اوایل 22 بود که بهش پرداختم، زودتر از این که پلیلیست های روانشناسی رو راه اندازی بکنیم. خب هنوز گپ داریم، گپ بین کندلی رو به پایینم داریم. من با مارجین آف سیفتی بچه‌ها ترید لوور میگیرم. ببینید روند ما روند نزولیه. دوباره این فکت رو تکرار میکنم. روند مومنتوم داریم. در روند نزولی و روند مومنتوم ما گپ بین کندلی رو به پایین تشکیل شده و از طرفی گپ و فاصله داریم تا بذارین دقیق بکشم، اینطوری نکشم. گپ و فاصله داریم تا لول. من انتظار داشتم که کندل قرمز رنگ برام بسازه. حالا هنوز شاید در ثانیه های بعدی این کار رو انجام بده. البته اینجا خب خیلی این فکت خاصی نیستش، اما من میتونم این لول رو ببینم که ازش ریجکشن گرفت. مراقب این نبودم. اشکالی نداره. صبر کنیم این کندل بسته بشه. یک لحظه نگاهی به چارت های دیگه هم بندازیم، ببینم یک الگوی خوشگل، یک چارت خوشگل USD به کت هم به نظر نه. ببینید اینجا ما مارکت رنج داریم، رنجی مارکت میگن. خب یعنی داره یک حرکت سینوسوار. حالا چه سینوسی کشیدم من؟ کوه کشیدم. ابعاد کندل ها هم بزرگه و سایه های بزرگ هم داریم. یه مقداری مارکتش خطرناک. این ورم نه خیلی به دلم نمیشینه. برگردیم اینجا. خیلی دیر بود برای ورود به ترید، ثانیه 25. خب ولی من وایستادم که کندل من بیاد یه مقدار پایین برسه به این لول روند نامبر، چون کندل سبز پرقدرت زده، از بالا فشار و ریجکشن هم نداره و گپ و فاصله هم داره تا ترند لاین. من توقع داشتم که کندل سبز پرقدرت بسازه، اما چرا قرمز شد؟ ببینید مارجین آف سیفتی پوزیشن منو نجات داد، ولی نکته اینجاست که کندل ما بزرگه، بیگ کندله، به تنهایی تقریبا 2 تا کندل قرمز رو میتونه در بر بگیره. و همیشه بهتون گفتم بیگ کندل ها، ببینید شاید شما بگی که خب آقا اینجا بیگ کندل داریم ادامه داد، اینجا هم کندلمون بزرگ ادامه داد، ولی کندل قبلش هم ببینید.
ببینید مقایسه والوم و مومنتوم رو من تو پلیلیست 2025 اگه اشتباه نکنم گذاشتم. وقتی که فاصله بین دو لول رو الان مقایسه این دو تاستا، اینجا با 1 2 3 4 5 کندل، اینجا با 4 کندل طی کرده، پس مومنتوم دست فروشنده هاست. اینم یه فکت بود دیگه، راجبش صحبت کردیم. من مجددا نه قبلی هایر بود، وارد ترید لور شدم، ولی مجددا با بحث الگوی اینجا ببینید تاچ کرده. این چه جور تاچیه دیگه؟ کلوز پرایس کندل سبز رنگ با اوپن پرایس کندل قرمز تو یک خطن. این خودش یک فکته بچه، این فکت کوچیک چند درصدیه ها، یعنی گپ بینشون نیست، به خاطر همین کندل بعدی قرمز رنگ شده. کندل قرمز ما از پایین فشار و ریجکشن نداره، من توقع دارم بعدش کندل قرمز رنگ بسازه. الگوی TRC رو هم لولی نداشتیم که تاچ بکنه مگر اینکه ترند لاین نه، اما به هر حال کندل قرمز قدرتمندی داشتیم که از پایین فشار و سایه نداشته، به خاطر همین من وارد ترید لوور شدم، اشکالی نداره. حالا یه نکته هم اینجا ندیدیم، کاش دقت میکردیم. الگوی کندل با دامنه وسیع داریم، اما بله این کندل در خلاف جهت رونده. ببینید بچه ها، اگر من اینطوری بکشم لوی بالاتر ساخته، اگر من اینطوری بکشم ولی های پایین تره، داره فشرده میشه. طبق الگوی کندل با دامنه وسیع، البته الان در خلاف جهت رونده. خوب شد اینو دیدیم. اینجا یه نکته رو توضیح بدم. یه شورت ویدیو گذاشتم که با کندل با دامنه وسیع ترید کرده بودم. یکی از عزیزان پیام داده بود که مگه نگفته بودید که باید الگوها در جهت روند استفاده بشه؟ ببینید بچه ها، بحث بایدی که من مطرح کردم برای افزایشه، قبلا اینو توضیح دادم، برای افزایش وین ریت الگوهاست. یعنی وقتی میگیم ترید در جهت روند، خود به خود 30-40% امنیت پوزیشن شما رو بالاتر میبره، ولی به این معنی نیستش که الگوها یا نکاتی که گفته میشه در خلاف جهت روند یا به شکل دیگه کار نمیکنن. ولی هر فکتی که اضافه میشه، هر آپدیتی که داده میشه برای اینی که وین ریت الگو بالا بره. به خاطر همین اگر من یک وقتی میبینید الگوی رو در خلاف جهت روند ترید میگیرم، به این معنی نیست که کار من غلطه، اما اگر بخوایم دقیق و اصولی عمل بکنیم باید فقط دنبال پوزیشن هایی باشیم که در جهت روند هستن. خب من وارد ترید هایر شدم. البته کندل قرمز لوی جدید برای من ساخته. ببینید چند تا فکت داریم. بعد از 2 کندل سبز ضعیف کندل قرمز ضعیف ساخته. یکی توضیح میدم. این نشون میده که هنوز مارکت تمایل داره که خریدارها، بایرز تمایل دارن که چه ریجکشنی از ترند لاین گرفت. واو، هنوز بایرز تمایل دارن که مارکت رو در دست بگیرن. از طرف دیگه این یک فکت بود. فکت دیگه وجود الگوی 4 فصله، درسته؟ ببینید کندل اول و دوم، کندل سوم در خلاف جهت هم رنگ اونها و کندل چهارم هم رنگ با 2 کندل اول. فقط حیف این پوزیشن خوشگل اگر کندل قرمز بشه. مرسی. چی باعث شد اینطوری شتاب بگیره؟ این ترند لاینی که خیلی زورش زیاده. یعنی خب زوم اوت که میکنیم اینجا داریم میبینیم که ببینید چندین بار کندل ها تلاش کردن این ترند لاین رو بشکنن، موفق نشدن. اینجا هم اول شتاب گرفت، گفتش که الگوی روزندیش میریم که
همجهت با روزندیش ترید بکنیم. البته الگوی روزندیش یعنی تو روزندیش مطرح شده، 4 فصل الگوی ابداعی روزندیش نیست. اصلاح میکنم جرم ندین تو کامنت ها. ولی یه سری الگوها ابداعی هن. یعنی به نام روزندیشه، سندش به نام روزندیشه. ترند لاین ما رو کراس کرده، ولی احتمال داره چون روند نزولیه شکست ما شکست فیک باشه بچه ها. یعنی ما باید این رو در نظر داشته باشیم که احتمال فیک بریکاوت وجود داره. خب یه کندل ماربوزو برای من زده، خیلی دوست دارم لوور بگیرم، همینجا بگم فیک بریکاوت ترید لوور. چون ممکنه به این شکست ادامه بده. تحمل نیاوردم ترید رو زدم. از اونجایی که روندمون نزولیه، کندل سبز رنگ ما این کندل سبز رنگ ما زمانی که به این زونی که قبلا پیدا کرده بودیم رسید و ریجکشن گرفت، من ترید لور رو گرفتم. چون روندم نزولیه و گفتم کراس این ترند لاین میتونه فیک باشه، ولی خب ریسکه دیگه. شما کندل های سبز پرقدرت دارید. توضیح دادم، گفتم بچه اینجا باید وایسید کندل قرمز بزنه بعد ترید بکنید. حالا من ریسک رو انجام دادم و ترید رو زدم. خواستم بگم خیلی حالیمه ولی نشد. خب ما اینجا چی داریم؟ یک لول زنده داریم در روند نزولی مونه. چون اینجا ببینید ما هنوز های پایین تر داریم دیگه، لوور های داریم و سوینگ های بالایی مخصوصا اهمیت بیشتری دارن از لول زنده ما و البته از لول افکتیو ما. لول افکتیو رو میشناسید دیگه، ببینید سایه کندل قرمز بزرگتر از سایه کندل سبز. ریجکشن گرفته، اما میبینید یک گپ و فاصله کوچیک هم تا لول داره. به خاطر همین اول رفت بالا، گپ رو پر کرد و بعد اومد به سمت پایین. خب بچه ها یک لحظه من برم یه چایی بریزم بیام. خب بذاریم ببینیم چی شده، چی رو از دست دادیم. این مومنتوم ادامه داده، اومده رسیده به لول دیگه، داره یه مقداری چارت، یه مقدار که چی بگم، داره هیجانی عمل میکنه. بذاریم ببینیم اینجا من یه نگاه بندازم ببینم که میتونم یک چارت مناسب برای ترید پیدا بکنم. یکی دو تا ترید دیگه انجام بدیم. خب من وارد ترید لور شدم، نگاه میکنم روندم نزولیه، های پایین تر داریم و در گذشته چارت فاصله بین، خدمت شما بگم که این دو لول رو طی کرده تا اینجا خودش رو رسونده. یک مومنتوم، احتمال تشکیل ریورس مومنتوم، یعنی ما هم جهت با روند ترید کردیم، کندل قرمز لوی جدید برای من ساخته، پس به همین خاطر من وارد ترید لوور شدم. بسیار خوب، داره ادامه میده، تلاش میکنه که احتمالاً تا اینجا یا حداقل تا این لول برسه. ببینید دقیقاً به این لول که رسید ریجکشن گرفت. خب این پوزیشن با ریسک همراهه. همینجا خودم دارم میگم من
وارد ترید هایر شدم چون سایه کندل من دقیقاً از لول ریجکشن گرفته. یه لحظه هم کندل رو سبز کرد، اما گپ بزرگی تا لول وجود داره. ریسک پوزیشن من اینه، علاوه بر اینکه روندم نزولیه. الان با مارجین آف سیفتی یه پوزیشن دیگه گرفتم. اگر این بین بسته بشه میتونه ترید اول من رو کاور بکنه، ولی این گپ خطرناک بود دیگه. ما بهتر بود که اینجا ترید نمی کردیم، صبر می کردیم این کندل تشکیل بشه. بسیار خوب، ببینید یعنی باز کراس کرد و ریجکشن گرفت. الان داستان فرق میکنه. الان برگرده بالا من یک ترید لوور میگیرم. چرا؟ چون این بار بچه ها سایه کندل کراسش کرد. اگر خب کاش بالاتر اینتری پوینت من می نشست. سایه کندل قرمز لول من رو کراس کرده. من صبر کردم که در واقع از اینجا ریجکشن دریافت کنه و بعد ترید لوور گرفتم. توقع ادامه حرکت نزولی داشتم چون این گپ باید پر می شد. اشکالی نداره. تا ترند لاین فاصله داریم. من وارد 2 تا ترید هایر شدم برای جبران پوزیشن قبلی. کندل سبز رنگ من انگولف نکرده کندل قرمز رو، اما میبینید که سایش از این لول و زونی که وجود داشته ریجکشن گرفته. ما میتونیم بگیم که پس ما اینجا توی این محدوده و زون بایرز رو داریم که قدرتمندن، طبق چیزی که در گذشته داریم میبینیم. مخصوصا این کندل قرمز خودش نشونه است و از طرفی احتمال داره که بعد از برخورد به لول مثل چیزی که در گذشته داشتیم، ببینید شروع حرکت صعودی، دوباره برخورد به لول، دوباره احتمال شروع حرکت صعودی. نباید این رو فراموش بکنیم که الان ساعت 12:30 شبه و تایم مناسبی برای ترید نیست. راجع به بهترین زمانهای ترید یک ویدیو در پلیلیست روانشناسی کندل ها متد 2024 وجود داره. کامل توضیح دادم راجع به سشن ها و اینکه تو باینری باید چه تایم های مناسبی برای ترید هستن. راجع به اینها همه صحبت کردم. اینتری پوینت خوبی نیست. نقطه ورود خوبی نبود. من بالا انتظار داشتم که پوزیشنم بشینه. من اینجا یک لول مهم دارم. زوم اوت که میکنم میبینم یک روند پرقدرت به این لول رسیده و ریزه شروع شده. روندم هم نزولیه. گپ هم تا لول نداشتیم. دقیقاً روی لول بسته شده بود. انتظار تشکیل کندل قرمز رنگ رو داشتم. بله، پشتش مومنتوم بود و کار ما اینجا پر ریسک بود، اما روندمون هم نزولی بود و این در واقع کلش یک اصلاح روند بود که تا این لول خودش رو رسوند. حالا با این قدرت به هر حال در گذشته نتونسته بود کراس اینجا رفته ادامه داده بود. خب من وارد 2 تا ترید هایر شدم. ببینید کندل ما یه مقداری بزرگه، اما لول ما رو کراس کرده. لولی که در گذشته قدرت داشته مثل چی میگن باقلوا شکسته شد و کراس شد توسط کندلی با در واقع شمایل کندل روزنده، چون یه ذره بدنش بزرگه.
اما از بالا فشار و ریجکشن نداره، بدنه مناسب، سایه پایینش کوچیکه، پشتش روند مومنتوم داریم. پس این در واقع یک کندل روزندیشه، فقط از نظر بدنه یه مقداری بزرگه. گپ و فاصله داریم تا لول اعداد روندمون یا روند نامبرمون. برای جبران پوزیشن وارد 2 تا ترید هایر شدیم. یه بار دیگه اینجا رو توضیح بدم. ببینید عزیزان، ما لول قدرتمندی داشتیم. چرا میگیم قدرتمند؟ چون یک روند صعودی پرقدرت وقتی به این لول رسیده، روند برگشته، یعنی یک ریورسال ترند شکل گرفته، یک روند نزولی شکل گرفته. اینجا خب یه چیزی، بله، اینجا های بالاتر ساخته، لوی مساوی با لوی قبلی ولی های بالاتر، یعنی روند داشته صعودی می شده. پس به همین خاطر هم با قدرت از لول عبور کرد. من این رو اشتباهاً یک روند اصلاحی دیدم، ولی روند صعودی از اینجا داشته آغاز می شده، های بالاتر برای من ساخته بوده و ببینید داره به حرکتش ادامه میده. خب قشنگ شد. من اینجا 2 تا ترید هایر میگیرم. چرا؟ چون یک الگوی کندل با دامنه وسیع در جهت روند و در ادامه روند مومنتوم پرقدرت صعودی برای من تشکیل شده. نگاه نکنید اومده پایین و برگرده بالا. از اوپن پرایس کندل ما ریجکشن گرفته. ریجکشن که نه، سایه‌اش عبور کرده، لوی پایین‌تر ساخته. اگر بچه‌ها نتونه سایه این کندل عبور بکنه و در واقع در زون و دامنه این کندل قرار بگیره، یعنی ریجکشن از اوپن پرایس این کندل باشه، قدرت الگومون بیشتر هم خواهد شد. ولی ایشون روندمون صعودی بود. ببینید کندل اول قرمز رنگ، دومی قرمز رنگ، پس روی کندل سوم وارد 2 تا ترید هایر شدم. چون در جهت روند بودیم، الگومون به خوبی کار کرده. خوبه، حالا حداقل اینم دوباره اینجا داد که من براتون توضیح بدم. خیلی ممنون و سپاسگزارم از اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودید. میخواستم توی این قسمت راجع به یک موضوعی باهاتون صحبت بکنم، ولی میسپرمش به ویدیوی بعدی یا بعدترش، یعنی توی یک گپ ترید میخوام راجع به یک موضوع مهمی با هم صحبت بکنیم. فکر میکنم که میتونه برای شما مفید باشه، خصوصا کسایی که آشنایی کمتری دارن با مقوله ها و آموزش های این کانال. و یادتون نره هر سوالی دارید، ویدیویی اگر میخواید پیدا بکنید در خصوص هر موضوعی، کلمش رو در ربات جستجوگر روزندی سرچ بکنید یا مشابهش رو. اگر مثلا شارژ حساب رو سرچ کردین نیاورد، مثلا بنویس واریز. اگر روش برداشت رو سرچ کردین نیاورد، مثلا چه میدونم ویدراوال بنویس. هر چیزایی که مشابه باشه تا بتونم ربات رو آپدیت بکنم که با هوش مصنوعی، یعنی از طریق API هوش مصنوعی سرچ رو انجام بده، که دیگه اون موقع کامل خودش تو دسکریپشن کلمات کلیدی میگرده، کامل ویدیوی دقیق رو به شما میده. ولی الان میتونه تا 60-70% شما رو در پیدا کردن ویدیو مورد نظرتون کمک کنه. مسیر شروع آموزش ها رو هم اونجا توی ربات به راحتی میتونید پیدا بکنید. کامل مرحله به مرحله شما رو جلو میبره. یادتون نره که شما بهترین هستید، هیچکس مثل شما نیست. همتون رو تا ویدیوی بعدی به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.